سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و در هر کجای این کره زیبا که زندگی میکنید. به نظر شما بهترین روغن برای بدن ما چه روغنی هست؟ بهترین روغن سرخ کردنی چه روغنی هست؟ از 50 سال به بعد آیا ما میتونیم روغن حیوانی هم استفاده بکنیم یا نه؟ آیا روغن هایی که امروزه تحت عنوان روغن کانولا، روغن کلزا، روغن آفتابگردون هست قابل اعتماد هستن یا نه؟ آیا ما فقط بایستی روغن گیاهی استفاده بکنیم و روغن های مایع یا روغن های جامد هم میشه استفاده کرد؟ در این ویدیو میخوام در مورد روغن های صحبت بکنم که شما با خیال راحت استفاده بکنید، کبدتون چرب نشه، دیابت نگیرید و دچار سکته نشید. بنابراین بسیار مهمه که این آگاهی ها رو بدونید، هرچند که یک قسمت هایش ممکنه باب دل بعضی ها و بعضی از شرکت های سودجو نباشه. با من همراه باشید. عزیزان، سلامتی مثل یک صندلی هست که 4 تا پایه داره. پایه اول آب هست، پایه دوم نمک هست، پایه سوم روغن هست و پایه چهارم نان. این 4 ماده بایستی باشن تا این صندلی تن برقرار و استوار باشه. اگر یکی از این پایه ها خراب باشه قطعاً ما دچار بیماری خواهیم شد و سلامتیمون رو از دست خواهیم داد. در مورد اون 3 تا پایه دیگه صحبت کردیم. آب و نمک و نان رو قبلا ویدیوشو گذاشتیم، میتونید مشاهده بفرمایید. در این ویدیو میخوام در مورد روغن صحبت بکنم و اینکه چه نقشی داره تو بدن و چرا این همه بیماری زیاد شده و مردم کافیه اطلاع پیدا بکنن از اینکه کدوم روغن رو استفاده بکنن و فریب افراد سودجو رو نخورن که پشت این بیزینس های بسیار کلانی هست و اگر مردم آگاه بشن چه روغنی رو استفاده بکنن قطعاً این همه بیماری نخواهد بود. عزیزان، روغن‌های خوراکی 2 تا منشأ داره و الان در این شرایط امروزی یک روغن دیگه‌ای رو هم اضافه کردن که منشأ خوراکی نداره. توضیح خدمت شما خواهم داد. یک منشأ گیاهی هست که انواع گیاهانی که دانه‌های روغنی دارن و اینها رو روغن‌هاشون میگیرن، مثل روغن زیتون، کنجد، کلزا، روغن کانولا، آفتابگردان و روغن پالم و انواع گیاهان دیگه. یک منشأ هم هست روغن‌های حیوانی هست که قدیمی ها بیشتر استفاده می‌کردن، روغن زرد، روغن کره، روغن‌های دنبه، روغن پی و این هم یه منشأ روغن هست که حالا توضیح میدم اینها رو چطوری استفاده بکنید، چه میزان، چه کسانی میتونن استفاده بکنن و چه فواید و چه مضراتی داره. و روغن سوم که روغنی هست بیشتر با هدف سودجویی و سودمحوری توسط شرکت‌های کلان داره تولید میشه. این روغنی هستش که در مواد غذایی مختلف داره استفاده میشه و در روغن‌های دیگه دارن مخلوط میکنن. این روغنی هستش که از پالایشگاه‌های نفت به دست میاد، منشأش نفت خام هست و در اثر تصفیه‌های مختلفی که انجام میشه روش پارافین مایع هست که این پارافین مایع رو در واقع میارن در سیستم خوراکی انسان قرار میدن و در مواد غذایی مختلف استفاده میشه و در روغن‌های سرخ کردنی هم یکی از پایه‌ها و اساس‌های اون هست. بنابراین این 3 تا منشأ رو میخوام توضیح بدم خدمتتون. اول میپردازیم به روغن‌های گیاهی و یه توضیح میدم که چند نوع داریم و کدوما بهتر هست. بهترین روغن دنیا عزیزان روغن زیتون هست. هیچ تردیدی کسی درش نداره و هر کس این رو انکار کرد مطمئن باشید که یا آگاه نیست و یا پشتش منافعی داره. پس نامبر 1 تمام روغن‌های دنیا روغن زیتون هست، چه به صورت آبپز، چه به صورت خام، چه به صورت سرخ کرده، مشکلی نداره. ولی در مورد سرخ کردنی هم من در انتهای ویدیو خواهم گفت، چون یک سری مسائلی هست که شما باید آگاه باشید. در مورد سبک آشپزی هست، اتفاقاتی که بعد از سرخ کردن میفته و اثراتش روی بدن ما رو حتما بایستی خانم‌های خانه‌دار اینو بدونن. بنابراین روغن زیتون روغن فوق‌العاده‌ای هست که باعث نرم کردن عروق میشه، دوست قلب ما هست، کلسترول بد و پایین میاره، HDL رو بالا میبره، چربی مفید خون رو افزایش میده، اجازه نمیده ما سکته بکنیم، اجازه نمیده آلزایمر بگیریم، رفع یبوست میکنه، برای مفاصل ما خیلی خوبه، برای
آرتروز، روماتیسم، اینا خیلی مفید هست و خواصش یک صفحه پر شما میتونید سرچ بفرمایید در مورد روغن زیتون. بنابراین روغن زیتون برای تمام سنین عالیه، تمام افراد عالی هست. کسانی که چه سالم هستن و چه بیمار هستن روغن زیتون استفاده بکنن. اما چه روغن زیتونی؟ قطعا روغن زیتونی که بکر هست، روغن زیتونی که در دمای کم روغنگیری میشه، اصطلاحاً کولد پرس هست، و روغن زیتونی که با بو هست. عزیزان برای اینکه بو رو از روغن زیتون بگیرن مواد شیمیایی اضافه میکنن که این روغن رو مضرش میکنه. بنابراین اجازه ندید که ذائقه ها در واقع سلامتی رو به خطر بندازه. سعی بکنید که آرام آرام ذائقه افراد خانواده رو به سمت روغن زیتون بکر خوردن سوق بدید. قطره قطره روغن رو تو غذا اضافه کنید، هر روز یه قطره، هر روز 2 قطره، روز بعد 3 قطره، همونطوری آرام آرام بچه‌ها می‌بینید روغن زیتون خور میشن. خیلی‌ها پرسیدن چطوری تشخیص بدیم این روغن زیتون خوبی هست یا نه. ببینید عزیزان 2 تا کار میتونید انجام بدید. یکی این که روغن زیتون رو در یک ظرف شیشه‌ای بذارید داخل یخچال و اجازه بدید 4-5 روز بمونه. این روغن زیتون باعثی مثل روغن زرد ببنده، اصطلاحاً جامد بشه و سفت بشه. اگر دیدید که یک قسمت‌های توش مایع بود، یک قسمت‌هایش بست، این روغن ناخالصه، ناخالصی داره و همش روغن زیتون نیست و توش تقلب شده. راه بعدیش هم اینه که اگر فتیله‌ای داشتید بزنید به اون فتیله و اجازه بدید که آتیشش بزنید. اگر دود کرد این نشانه اینه که روغن زیتون غیر طبیعی هست و ناخالصی داره. روغن زیتون طبیعی نبایستی دود بکنه در موقع سوختن در این حالت. روغن بعدی روغن کانولا هست که در کامنت هایی که دادین خیلی سوال کردین این چه روغنی هست و مفید هست یا نه. ببینید عزیزان روغن کانولا از دانه های گیاه کانولا به دست میاد که این گیاه در واقع همون گیاه کلزا بوده که کلزا رو روش اصلاح ژنتیک کردن، دستکاری ژنتیک کردن و اسید اوروستیکی که در روغن کلزا زیاد بود این رو کمش کردن و در کشور کانادا هم خیلی روی این روغن کار کردن و الان در حجم انبوه داره تولید میشه که این روغن در واقع همون روغن دستکاری شده کلزا هست که گیاه کلزا یا منداب به عنوان دافع حشرات استفاده می شده، به عنوان سموم استفاده می شده در کشاورزی قدیم و همین الان در مزارع شمال ایران هم که کلزا زیاد می‌کارن اثر گذاشته روی زنبورهای اونجا و کسانی که کندودار هستن حتی شاکیان که زنبورهاشون دچار مشکلات و اختلال‌هایی شدن که حتی به کندو برنمیگردن و یک سری مسائلی که شیوع پیدا کرده. چون این گیاه یک گیاهی هستش که خیلی جنبه خوراکی نداره و بیشتر در مصارف صنعتی، صابونسازی، مصارف آرایشی بهداشتی و در چرخدنده‌ها و اینها قدیم استفاده می شده و الان اومده تو سیستم خوراکی. و گیاه کانولا هم که دستکاری شده همون گیاه کلزا هست در واقع این هم روغن مناسبی خیلی نیست برای سلامتی و البته ناگفته نمونه که تحقیقاتی که انجام شده بود نشون داد که این روغن بعد از 10 سال مصرف یعنی به مرور زمان آرام آرام روی بدن تأثیر میذاره و خودش رو نشون میده، باعث اختلالات حافظه میشه، باعث ایجاد آلزایمر میشه و تحقیقات نشون داده بعد از مصرف 10 سال خودش رو نشون میده، یعنی عوارضش دیگه آشکار میشه، به مرور زمان اثر میذاره و حتی یه زمانی در شیر خشک‌ها استفاده میشد دیدن باعث اختلال در رشد بچه‌ها میشه و الان در بعضی جاها اینو حذفش کردن و یه روغن خیلی مطمئن برای سلامتی نیست. قطعاً من توصیه نمی‌کنم به مصرف این روغن، خصوصا برای افرادی که بالای 50 سال سن دارن و این روغن روی پلاکت‌های خون اثر میذاره، واسه افت پلاکت‌ها میشه و عوارض دیگه خودتون میتونید مطالعه بفرمایید. عزیزان دانه‌های روغنی دیگه هم هستن که امروز ازشون روغنگیری میشه، مثل پنبه دانه، مثل سویا، ذرت، آفتابگردان. اینها روغن‌های گیاهی هستن که با حرارت به شدت سریع واکنش میدن و تحملشون کمه به حرارت و خیلی زود ناپایدار میشن و این ناپایداری باعث ایجاد یک سری رادیکال‌های آزاد آلدهیدها میشه که این مواد خطرناکی هم برای قلب، برای عروق، برای کبد، ایجاد کبد چرب میکنن، ایجاد دیابت میکنن، ایجاد یبوست میکنن و روغن‌های مناسبی در واقع خیلی نیستن، ارگانیک نیستن
و تراریختن، دستکاری ژنتیکن، سعی بکنید برای سلامتی خودتون برید سراغ روغن‌های با ریسک کمتر و اینها روغن‌هایی هستن که معمولاً قشرهای ضعیف جامعه چون ارزون هستن میرن از اینا خرید میکنن، استفاده میکنن و از این طرف هم حساب نمیکنن که این در واقع صرفه‌جویی که شما دارید انجام میدید در این کار باعث یه جا ببرید بدید به جراحی قلب باز و هزینه‌های درمان بکنید. بنابراین پیشگیری بهتر از درمان است، یعنی همین هزینه رو شما بذارید روی خرید روغن‌های با کیفیت و روغن‌های ارگانیک و سازگار با بدن. بنابراین دنبال این روغن‌هایی که ریسکشون بالا هست نرید. روغن بعدی که شاید شنیده باشین به نام روغن پالم که از مغز میوه نخل به دست میاد. بعضی از نخل‌ها هستن که این رو در واقع قابلیت رو دارن و منشأش بیشتر در مالزی هست که خیلی این روغن استخراج میشه و این روغن هم متاسفانه خیلی باب شده و در خوراکی‌های مختلفی داره استفاده میشه، مثل بستنی‌ها، مثل شیرینیجات، مثل حتی روغن‌های سرخ کردنی عزیزان. اینو بدونید در خیلی از کشورها درصد مجاز براش گذاشتن، یعنی مثلا 4% مجازن از روغن پالم استفاده بکنن، ولی در کشورهایی مثل ایران که خود مسئولینش گفتن حدوداً در بعضی روغن‌ها تا 70% پالم استفاده میشه، یعنی ترکیب این روغن‌های دیگر رو میارن و این رو چون خیلی روغن ارزانی هست خیلی براشون مغروم به صرفه است و با تبلیغات و مقالات علمی ساختگی و اینها متاسفانه این رو تبلیغ میکنن. بنابراین اینو بدونید یه روغن مضری هست، درصد خیلی کمش قابل تحمل هست و عارضه زیادی نداره، ولی در روغن‌های سرخ کردنی بخش زیادش پالم هست و این روغن هم باعث بیماری‌های قلب و عروق میشه، چسبناک هست و در شکلات‌ها و صنعت شیرینی‌سازی اینا استفاده میشه و این روغن پالم عزیزان در ترکیب با سایر روغن‌های صنعتی و اینها وارد جیره غذایی مردم میشه که بهتره که دقت بکنید در انتخاب روغن و متأسفانه روی بطری‌های روغن هم شما ببینید روغن‌های سرخ کردنی که نمی‌نویسن چه روغنی که از کجا تهیه شده و چه ماده‌ای داخلش هست و این هم یکی از اون مواردی هست که بایستی برای سلامتی خودتون بهش توجه بفرمایید. عزیزان این ویدیوها ارتباط مستقیم داره با طول عمر افراد، یعنی شما میتونید کمک بکنید به اینکه افراد عمر بهتر و طولانی‌تری داشته باشن و شما هم سهیم بشین در سلامتی جامعه با کامنت‌ها و لایک هایی که میدین، شیر که میکنین این مطالب رو در گروه‌های مختلف. متشکرم از اینکه آگاهی جامعه رو ارتقا میدید. با کامنت هایی که میدید یوتیوب این رو مفید تشخیص میده این ویدیو رو و به افراد بیشتری نشون میده. اسم شهراتون هم که بنویسین ما خیلی انرژی میگیریم که از ژاپن، آمریکا، استرالیا، کشورهای مختلف دارن این برنامه رو میبینن. ممنونم از این کامنت های پرمهر شما. متشکرم. عزیزان من میخوام در اینجا یه روش خیلی ساده رو خدمت شما بگم که شما در منزلتون بتونید بفهمید این روغن خوبی هست و روغن سالمی هست یا نه. یکی این که روغن نباید زود دود بکنه و وقتی که شما میپزید این روغن اون نقطه دودش اصطلاحاً باعث بالا باشه و درجه تحمل دماییش باعث بالا باشه. روش تشخیص بعدی که خدمت شما میگم عزیزان، روغن سالم هیچ وقت چسبناک نیست. روغن ناسالم هست که میچسبه به دستتون، به بطری، به ظروف، روی گاز، کاشی آشپزخونه. دیدین بعد یه مدتی میبینید که یه لایه چسبناکی روی این جداره های کاشی یا گاز شکل گرفته. این همون روغن ناسالمیه که درون بدن ما هم که میره این چسبندگیش باعث بیماری های مختلف میشه، باعث یبوست میشه و دمای بدن ما دمای خیلی زیادی نیست، حدوداً 37 تا 40 درجه اندام‌های مختلف دما داره. این روغن نمیتونه کارش بکنه و این روغن سفت میشه و باعث اختلال در کبد میشه، باعث کبد چرب میشه، باعث دیابت میشه، باعث اختلالات جنسی میشه و باعث نازایی میشه حتی. عزیزان روغن‌های حیوانی که بعضی وقت از کره به دست میاد یا از دنبه گوسفند رو باز میکنن، قدیمی‌ها بلدن و اینها چطوریه برای سلامتی ما، چه نقشی داره؟ آیا ما بایستی از اینا فرار بکنیم یا نه؟ ببینید تحقیقات روی این زمینه خیلی انجام شده و جدیدترین تحقیقات اینه که ارتباط مستقیمی بین سکته‌های قلبی، گرفتگی عروق و مصرف روغن‌های اشباع وجود نداره. اشباع که میگم این روغن‌های جامد حیوانی هست، نه روغن‌های جامدی که در اثر
هیدراته کردن روغن‌های مایع به دست میاد. نه، اونا روغن‌های صنعتی هست که همون روغن‌های چسبناکی هستش که بخش زیادش پالم و پارافین و اینها هست و ما اونها رو برای سلامتی شما صلاح نمیدونیم. منظور ما از روغن‌های اشباع در اینجا روغن‌های حیوانی هست. این روغن‌های حیوانی الزاماً ارتباط مستقیمی با گرفتگی عروق ندارن. اتفاقاً کسانی که ورزش میکنن، فعالیت بدنی میکنن و کار میکنن به راحتی میتونن استفاده بکنن و این روغن‌ها رو بر اساس شرایط افراد بایستی تشخیص بدیم و این روغن‌ها خواص جالبی هم داره. در زیبایی پوست موثره، در پیشگیری از بیماری‌های گوارشی، رفع بیماری‌هایی مثل بواسیر و اینها اثبات شده موثره و برای کسانی که میخوان یه مقدار آبرسانی به بدنشون بیشتر انجام بشه و از خشکی و اینها در بیان تراوت بیشتری پیدا بکنن، این روغن‌ها رطوبت رو در بدن نگه میداره و روغن‌های بسیار خوبی هست. هم روغن حیوانی، روغن کره، روغن زرد رو میتونید با برنج و اینها استفاده بفرمایید و در سنین بالای 60 سال کسانی که فعالیت بدنی ندارند اینها خیلی خیلی کم استفاده کنن یا حذف کنید، روغن زیتون استفاده بکنید که این خیلی براشون بهتره. ولی در بچه‌ها هیچ مشکلی نداره چون بچه‌ها پویایی دارن، بازی میکنن، فعالیت دارن. در افرادی که کار میکنن همچنین. و این روغن‌های حیوانی عزیزان هم انرژی خیلی زیادی به ما میده، باعث گرمای بدن میشه، خصوصا در مناطق سردسیر. در فصل سرد شما از روغن‌های حیوانی بیشتر استفاده بکنید چون بدنتون رو گرم میکنه، از درون متابولیسم رو افزایش میده و حس گرمی بهتون دست میده. و حتما یادتون هست که با روغن زرد کاچی درست میکردن قدیمی‌ها، آرد و شیرین کننده و به هر حال این روغن زرد رو میریختن و یک ماده خیلی خوشمزه به دست میاد به نام کاچی که بعد از زایمان خانم‌ها استفاده میکردن. برای ترمیم زخم‌ها فوق‌العاده عالی هست روغن حیوانی و من روی بیماران خودم اینو تست کردم. کسانی که دچار زخم میشن، جراحت میشن، تصادف میکنن یا مثلا بیماری‌های حتی داخلی دارن، من به اینها روغن زرد رو توصیه میکنم. برای ترمیم زخم‌ها فوق‌العاده عالی هست، بنابراین با خیال راحت استفاده بفرمایید. میخوام یه روشی هم خدمت شما بگم. کسانی که روغن دنبه رو حتی میخوان استفاده بکنن، با این روش بتونید روغن دنبه استفاده بکنید که یه مقداری اون اسیدهای چربش رو اصلاح میکنه و با این سبک که شما درست بکنید در واقع باعث گرفتگی عروق و رسوب در عروق هم حتی نخواهد شد. حتی افراد بالای 60 سال هم میتونن از این روغن استفاده بکنن، البته نه زیاد و به صورت افراطی، نه به صورت متعادل. و این روغن با این سبک دیگه کلسترول هم بالا نخواهد برد، البته به میزان متعادل. در این روش شما به ازای 4 کیلو دنبه 2 لیوان ماست بریزید، 1 لیوان هم سرکه طبیعی و ارگانیک سیب، چند تا دونه هم هل هم بریزید و بذارید در واقع با اون سبکی که خودتون بلدید از روغن دنبه رو باز کردن، روغن دنبه رو که خورد میکنید و با این ترکیب میکس میکنید، چند ساعتی که روی حرارت میجوشه آرام آرام این روغنی که آزاد میشه صاف میکنید و اون روغنی که به این شکل به دست میاد یه روغن فوق‌العاده‌ای هست برای مصرف. البته کسانی که از بوش بعدشون میاد میتونن یک پیاز بندازن داخلش، بوش هم حتی کم خواهد کرد و این روغن بسیار جالب و مفیدی برای شما خواهد بود. در مورد سرخ کردنی میخوام صحبت بکنم. سرخ کردن عزیزان با روغن‌های مخصوص سرخ کردنی و اینها که به هیچ عنوان توصیه نمیشه و اسم این روغن‌های سرخ کردنی رو هم که گذاشتن در واقع هیچ سند علمی برای این نیستش که اینها آیا روغن‌های خوراکی هستن، روغن‌های صنعتی هستن و اینکه تحمل دمای اینها چقدر هست. بنابراین اینها کلاً مردود هست و اگر شما عادت دارید به غذای سرخ کردن، اینو بدونید که سرخ کردن غذاها برای شما عوارض داره، حتی با روغن‌های خوب. و من در ادامه میخوام به شما بگم که چه سبکی رو استفاده بکنید که در واقع عوارض این سرخ کردن رو در غذاهاتون کم بکنید. ببینید شما وقتی غذا رو سرخ میکنید در واقع دارید ماده غذایی رو تهی میکنید از مواد غنی و ویتامین های اون، چون ویتامین ها ساختاراش به هم میریزه، مواد غذاییش به هم میریزه و وقتی که سرخ میشه تو حرارت بالا، اون آب داخل اون ماده غذایی
در واقع تبخیر میشه و اون بخار آبی که میره روغن رو جذب میکنه و اون ماده غذایی کالریش میره بالا. یعنی یک ماده غذایی سرخ شده به شدت چاق کننده هست. و اثر بعدی که ماده سرخ کردنی داره اینه که ایجاد آلرژی میکنه در بدن، چون بدن انسان نمیتونه اون رو تشخیص بده. اون ساختار مولکولی اون تغییر کرده و وقتی که اون ماده غذایی میرسه به سلول ها یک ماده به نام هیستامین ترشح میکنن دور خودشون که عوارض میده، آلرژی میده و شما میرید آنتی هیستامین استفاده میکنید، در صورتی که این بخش زیادیش به خاطر مصرف غذاهای سرخ شده هست. مصرف غذاهای سرخ شده دیابت رو تشدید میکنه، مقاومت به انسولین میاره، کبد چرب میاره، چاقی میاره. بنابراین سرخ کردنی ها رو به حداقل برسونید. ولی اگر میخواین گاهی وقتی ماده غذایی رو سرخ بکنید به صورت تفریحی، نه اینکه به صورت روزانه و یومیه، چون مردم خانوم ها متاسفانه الان فکر میکنن هر غذایی که سرخ نشه خیلی خوشمزه نیست، در صورتی که اینجوری نیست و بایستی تغییر سبک آشپزی بدید. اینجا خیلی بحث مهمیه. کسانی که یک دوره سرخ کردنی ها رو حذف میکنن شاهد این مسئله خواهند بود که اعصابشون آرومتره. یعنی کسی که سرخ کردنی رو کم میکنه اعصاب خانواده‌اش آرامترن، به دلیل اینکه کبدشون راحت‌تر، ترشح صفرا کمتر میشه. اینا مباحث مربوط به طب سنتی هم هست اینجا خدمت شما میگم. و کسانی که سرخ کردنی رو کم میکنن تجربه بکنید. هر کسی که حساسیت داره به محضی که سرخ کردنی رو چند ماه استفاده نکنه حساسیتش حداقل 50-60% حداقل خوب میشه. بعضیا تا 90% بهبودی پیدا کردن فقط با حذف ماده سرخ کردنی. حالا اگر خیلی دوست دارید گاهی وقتی سرخ کردنی هم استفاده بکنید، عزیزان با این روشی که میگم و این روغن هایی که میگم استفاده کنید. بهترین روغن برای سرخ کردنی در بین روغن های گیاهی روغن کنجد هست که در واقع اون تحمل حرارتش، نقطه دودش بالای 200 درجه هست، حدوداً 210 درجه هست. بعد روغن نارگیل هست، روغن زیتون هست. این سه تا روغن در روغن های گیاهی مناسب هستن برای سرخ کردن. و در روغن های حیوانی هم بهترین روغن باز در بین کل روغن های حیوانی خصوصا روغن زرد هست که شما میتونید برای سرخ کردنی گاهی وقتی میخواین استفاده بفرمایید از این روغن ها استفاده بکنید. و تحقیق کردن، آزمایش هم کردن، 6 ساعت در این حدود 300 درجه حرارت دیدن کمترین تغییراتی که ایجاد میشه در این روغن ها هست. بنابراین این روغن رو استفاده بفرمایید. توصیه من اینه که در واقع بیشتر آب پز بکنید، آب هم اضافه کنید که اون شوک دمایی، خصوصا کسانی که میذارن روغن داغ میشه و ماده غذایی رو میریزن یه دفعه خوششون میاد از اون صدای جیزی که میکنه، خیلی لذت میبرن. این در واقع یک فرهنگ اشتباه هست از حیث سلامتی. اگر خواستین کمترین عوارض رو داشته باشه سرخ کردنی شما، روغن رو که اضافه میفرمایید آب هم اضافه بکنید و اجازه بدید آرام آرام درجه حرارتش بالا بره و اینجوری نباشه که شما روغن رو بذارید خوب داغ بشه و خوب که داغ شد در واقع بعد ماده غذایی رو بریزید یک صدای جیزی هم بکنه و حس آشپزی بهتون دست بده. خیر، این کار در واقع اثر مخربی داره روی مواد غذایی. با اضافه کردن آب، آرام آرام حرارت بالا بردن، شما عوارض سرخ کردن رو میتونید بیارید پایین، به شرطی با این روغن‌های سالمی که گفتم استفاده بکنید. امیدوارم که همیشه آگاهی خودتون رو افزایش بدید و برای رسیدن به سلامتی ما چاره‌ای نداریم عزیزان جز اینکه آگاهی خودمون رو ببریم بالا، چون در غیر این صورت ممکنه گرفتار افراد سودجو و شرکت‌های سودجو بشیم. شاد و سالم و پیروز باشید. خدا نگهدار.